چرا برنامه عشق ابدی با اجرای خانم پرستو صالحی اینقدر دیده میشه و به دل میشینه؟ چون برخلاف سریال‌های دیگه این یکی داستان آدم‌های واقعیه. داستان‌هایی که شاید شبیه داستان من و شما یا اطرافیان ما باشه. امروز نمیخوایم صرفاً تماشاچی این داستان‌ها باشیم. میخوایم با نگاه تحلیلی فلسفه بیزمان اونها رو کالبد شکافی کنیم و ببینیم چه الگوهای تکرار شونده‌ای در این روابط وجود داره که باعث میشه عشق‌های امروزی اینقدر شکننده باشن و اغلب به تراژدی ختم بشن. سلام به تو همراه عزیز، من فرزادم و اینجا فلسفه بیزمانه، جایی که قراره با هم قدم به قدم واقعی و عمیق رشد کنیم. الگوی اول: شروع طوفانی، پایان ناگهانی یا تله هیجان. اولین و پرتکرارترین الگویی که در این داستان‌ها می‌بینیم یک شروع انفجاری و بسیار پرشوره. اون حس پیدا کردن نیمه گم شده، اون احساسی که انگار تمام دنیا در یک نفر خلاصه شده و همه چیز بی‌عیب و نقص و رویاییه. اما روانشناسی و فلسفه به ما هشدار میدن این هیجان شدید محصول هورمون‌ها و فرافکنی تمام ایدئال‌های ما روی طرف مقابله. در واقع ما در اون لحظه عاشق خود اون آدم نشدیم. ما عاشق تصویری شدیم که از اون در ذهنمون ساختیم. و به محض اینکه اولین مشکلات واقعی، اولین تفاوت‌های شخصیتی خودشون رو نشون میدن، اون تصویر بی‌نقص و رویایی فرو میریزه و ما حس میکنیم عشق تموم شد، در حالی که عشق واقعی تازه از همین نقطه میتونست شروع بشه. درس کلیدی: عشق پایدار یک هیجان زودگذر نیست، یک تصمیم آگاهانه است. تصمیم به شناختن، پذیرفتن و ساختن یک مسیر مشترک با یک انسان واقعی با تمام نقاط قوت و ضعفش. الگوی دوم: گفتگوی گم شده، تله سکوت. دومین الگوی ویرانگر ناتوانی در گفتگوی سالمه. رابطه مثل یک موجود زنده است و اکسیژن این موجود گفتگوی صادقانه است. وقتی این اکسیژن قطع میشه، رابطه شروع به خفه شدن میکنه. چرا ما سکوت میکنیم؟ اغلب از ترس از قضاوت شدن، ترس از ایجاد درگیری، ترس از اینکه اگه نیاز واقعیمون رو بگیم طرد بشیم. پس به جای اینکه بگیم من از این کارت واقعا ناراحت شدم، سکوت میکنیم و با خودخوری انتظار داریم طرف مقابل ذهن ما رو بخونه، یا بدتر از اون با کنایه، نیش و پرخاشگری یک جنگ روانی فرسایشی راه میندازیم که هر دو طرف رو زخمی میکنه. ارتباط مؤثر یک مهارت، نه یک استعداد ذاتی. باید یاد بگیریم که شفاف، محترمانه و بدون سرزنش از احساس خودمون صحبت کنیم. یاد بگیریم بگیم وقتی تو این کار رو میکنی من این حس رو پیدا میکنم. این کلید حل کردن 90% مشکلات یک رابطه است. باری از گذشته، یعنی تله روابط قبلی. و سومین الگوی پنهان، حمل کردن چمدان‌های سنگین از روابط گذشته به رابطه جدیده. ما مثل یک کامپیوتر هستیم که با یک سری نرم افزار پیشفرض از تجربیات تلخ قبلی وارد یک سیستم جدید میشیم. اگه اون نرم افزارها ویروسی باشن، سیستم جدید رو هم ناخودآگاه خراب میکنن. این یک فرایند کاملا ناخودآگاهه. ذهن ما دنبال الگوهای آشنا میگرده، حتی اگه اون الگوها مخرب باشن. اگه در گذشته طعم تلخ بی‌اعتمادی رو چشیدیم، در رابطه جدید با کوچکترین اتفاق دنبال نشانه‌های بی‌اعتمادی می‌گردیم. اگه ترک شده باشیم، با ترس از ترک شدن زندگی می‌کنیم. برای همینه که مهمترین رابطه ما با خودمونه. قبل از اینکه دنبال نیمه گم شدهمون بگردیم، باید اول خود کامل خودمون رو بسازیم و زخم‌هامون رو بشناسیم و درمان کنیم. باید از خودمون بپرسیم من چه زخمی از گذشته با خودم حمل میکنم که هنوز نیاز به درمان داره. جمع‌بندی: دوستان، این الگوها تقدیر ما نیستند. اینها فقط نرم افزارهای معیوبی هستند که شاید از کودکی یا از تجربیات تلخ گذشته روی ذهن ما نصب شدن. خبر خوب اینه که ما میتونیم این برنامه‌ها رو پاک کنیم و یک برنامه جدید بر پایه آگاهی
گفتگوی سالم و عشق بالغانه بنویسیم. داستان‌های برنامه عشق ابدی میتونن برای ما بهترین کلاس درس باشن، به شرطی که فقط تماشاچی نباشیم. حالا شما در کامنت ها برام بنویسید کدوم یکی از این 3 الگو رو بیشتر در روابط اطرافتون یا حتی تجربیات خودتون دیدید و فکر میکنید مهمترین مهارتی که برای یک عشق پایدار لازمه چیه؟ برای دیدن تحلیل های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو برای کسی بفرستید که به این تحلیل ها نیاز داره. دمتون گرم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودین. ذهنتون پر از سوالای خوب و زندگیتون پر از جوابای روشنگر. تا ویدیوی بعدی، بدرود.